سلام همراهان عزیز، به شب داستان خوش اومدید. بریم ما هم به حکایت امروز گوش بدیم. حکایت دلفریب. قبل از هر چیزی ممنون میشم منو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. یکی بود یکی نبود، سالها پیش از این زن و شوهری بودن که خلق و خویشان با هم جور نبود. زن کاری و زبر و زرنگ بود، مرد تنبل و دست و پا چلفتی و همیشه خدا با هم بگو مگو داشتند. یک روز زن از دست شوهرش آسی شد و گفت: ای مرد، خجالت نمیکشی؟ از دمدمای صبح تا سر شب توی خانه پلاسی و هی دور و بر خودت میلولی و از خانه پا نمیگذاری بیرون. مرد گفت: برای چه از خانه برم بیرون؟ بابام چند تا گاو و گوسفند برام ارث گذاشته و چوپونا اونو میبرند و میچرانند و از فروش شیر و پشمشان به ما پولی میدهند. به کاروبار توی خانه هم تو سر و سامان میدهی؟ زن گفت: پخت و پز غذا، شست و شو، رفت و رو به خانه با من، اما آب دادن گوساله با خودت. این یکی به من هیچ ربطی نداره. مرد گفت: نکند خیال میکنی تو را آوردم توی این خانه که فقط بخوری و بخوابی و روز به روز چاق و چله تر بشوی؟ زن گفت: من را آوردی که خانه و زندگیت را رو به راه کنم و خودت را تر و خوش کنم. نیاوردی که گوساله را آب بدهم؟ دندت نرم، خودت گوسالت را آب بده. مرد گفت: اینجور نیست، هرچه گفتم باید گوش کنی. حتی اگر بگویم پاشو برو بالای بام و خودت را پرت کن پایین، نباید به حرفم شک کنی. خلاصه بعد از جر و بحث زیاد قرار بر این شد که آن روز گوساله را زن آب بدهد، اما از فردا صبح هر کس زودتر حرف زد از آن به بعد گوساله را او آب بدهد. فردا صبح زود زن از خواب بیدار شد و بعد از آب و جاروی خانه صبحانه را آماده کرد. مرد هم بیدار شد و بی آنکه کلمه‌ای به زبان بیاورد شروع کرد به خوردن صبحانه. زن دید اگر کنار شوهرش بماند ممکن است قول و قراری را که گذاشته اند یادش برود. برای اینکه خیالش از این بابت راحت بشود چادرش را سر کرد و رفت خانه همسایه. مرد برای اینکه حوصله‌اش کمتر سر برود رفت نشست روی سکو دم در. طولی نکشید که گدایی پیدا شد و پس از دعای بسیار به جان مرد از او چیزی طلب کرد، اما هرچه خواهش و تمنا کرد جوابی نشنید. گدا با صدای بلندتر دعا خواند و از مرد خواست که پولی، نانی، پیازی، چیزی به او بدهد. مرد با آنکه به گدا نگاه میکرد لام تا کام چیزی نگفت. گدا حیران ماند که این دیگر چجور آدمی است که بر نگاهش میکند اما لب نمی جنبانند و جوابش نمیدهد. با خودش گفت: لابد کر است. گدا رفت جلوتر و صدایش را تا جایی که میتوانست بلند کرد و باز تقاضایش را تکرار کرد. مرد در دلش گفت: فکر میکند نمیدانم زنم او را تیر کرده بیاید اینجا و من را وادارد به حرف زدن تا مجبور شوم از این به بعد به گوساله آب بدهم. نه، اگر زمین به آسمان برود و آسمان به زمین بیاید و این مرد صبح تا شب بیخ گوشم هوار بکشد زبانم را در دهان نمیچرخانم. بگذریم. وقتی گدا دید حرف زدن با مرد فایده ندارد با خود گفت: بیچاره انگار توی این دنیا نیست و رفت توی خانه، توبرش را گذاشت روی زمین و هرچه نان و پنیر در سفره بود خالی کرد توی توبرش و راهش را گرفت و رفت.
مرد همه اینها را میدید، اما چیزی نمیگفت و اعتراضی نمیکرد که نکند شرط را به زنش ببازد و مجبور شود گوساله را هر روز آب بدهد. پس از رفتن گدا سلمانی دورگرد از راه رسید و همین که دید مردی نشسته روی سکو دم در سلام کرد و پرسید: میخواهی سر و ریشت را اصلاح کنم؟ مرد به خیال اینکه سلمانی را هم زنش فرستاده جوابش را نداد و بر نگاهش کرد. سلمانی با خودش گفت: سکوت نشانه رضاست، و آینه را برد جلوی صورت مرد و پرسید: میخواهی ریشت را از ته بتراشم و زلفت را دو مردکی کنم؟ مرد همانطور که ساکت مانده بود و سلمانی هم نگذاشت و نبرداشت، تیغش را برداشت، حسابی تیز کرد و ریش مرد را از ته تراشید و صورتش را مثل کف دست صاف و صوف کرد و زلفش را دو مردکی زد. بعد آینه را گرفت جلوی مرد و گفت: ببین خوب شده؟ مرد چیزی نگفت. سلمانی در دلش گفت: این چه جور آدمی است که حتی زورش میآید بگوید دستت درد نکند. بعد دستش را دراز کرد و گفت: مزد ما را مرحمت کن، از خدمت مرخص شویم. مرد این بار هم چیزی نگفت. سلمانی 2-3 بار حرفش را تکرار کرد، اما فایده ای نداشت. سلمانی گفت: خودت را به کری نزن، همینطور مفت و مجانی که نمی شود ترگل ورگلت کنم. زود باش مزد ما را بده بریم، باقی رزق و روزی ما را به دست بیاریم. مرد باز هم جواب نداد. سلمانی که حوصله‌اش سر رفته بود دست کرد توی جیب مرد، پولهایش را در آورد و رفت دنبال کارش. تازه سلمانی رفته بود که زن بندانداز از راه رسید و تا چشمش به مرد ریش تراشیده افتاد او را بند انداخت، زیر ابروهایش را برداشت و به صورتش سرخاب و سفیداب مالید و رفت. کمی بعد دزدی سر رسید و دور و بر خانه سر گوشی آب داد. دید زنی با لباس مردانه و گیسه بریده و صورت بزک کرده نشسته روی سکو. دزد رفت جلو، گفت: خاتون جان، چرا در را باز گذاشته یا بدون چادر و چاقچور نشسته اینجا؟ مرد جواب نداد. دزد جلوتر رفت، فهمید این آدم زن نیست و مرد است و 2 دستی زد توی صورتش و گفت: خاک عالم بر سرت، این چه ریخت و قیافه ایست برای خودت درست کرده ای؟ مرد در دلش گفت: میدانم تو را زنم فرستاده که زبانم را باز کنی و زحمت آب دادن گوساله بیفتد گردنم، اما کور خوانده ای. من از آن بیدها نیستم که به این بادها بلرزم. دزد وقتی دید حرف زدن با مرد بیفایده است و هرچه از او میپرسد جوابی نمیشنود، رفت توی خانه و هرچه چیز سبک وزن و سنگین قیمت دم دستش آمد ریخت توی کوله پشتیش و زد به چاک. حالا بشنوید از گوساله. گوساله زمان مست کنج طویله از تشنگی بیتاب شد و با شاخش زد، در را انداخت و آمد وسط حیاط و بنا کرد صدا کردن. مرد با خودش گفت: این زنه بدجنس به گوساله هم یاد داده صدا در بیاورد و من را وادار کند به حرف زدن. در این میان زن سر رسید، دید زنی حسابی بزک و دوزک کرده نشسته دم در. خیال کرد شوهرش رفته هوا سرش آورده. تند رفت جلو و گفت: آهای، با اجازه کی پا گذاشته اینجا؟ مرد از خوشحالی فریاد کشید: باختی باختی، زود باش به گوساله آب بده. زن نزدیک بود از تعجب شاخ در بیاورد. 2 دستی زد توی سر خودش و گفت: خاک عالم بر سرم، چرا این ریختی شده ای؟ کی مویت را زده؟ کی ریشت را تراشیده؟
که اینقدر آرایشت کرده و این همه سرخاب و سفیداب مالیده به صورتت؟ آن وقت به گوساله آب داد و رفت توی خانه. دید همه چیز در هم بر هم است. فهمید دزد آمده، دار و ندارشان را برده. زن برگشت پیش مرد و گفت مگر مرده بودی یا خوابت رفته بود که جلوی دزد را نگرفتی؟ مرد گفت نه مرده بودم و نه خوابم رفته بود، فقط حواس جمع بودم و میدانستم که همه این دوز و کلک ها زیرت سر توست و تو اینها را تیر کرده ای. بیاین من را به حرف بیاورم و آب دادم به گوساله بیفتد گردن من. خاک بر سرت کنن لجباز، که هست و نیست و آبرویت را روی لجبازی گذاشتی و باز خوشحالی که مجبور نیستی به گوساله خودت آب بدهی. حالا بگو ببینم دزد کی رفت و از کدام طرف رفت؟ مرد گفت چندان وقتی نیست که رفته، اما نفهمیدم از کدام طرف رفت. زن از خانه زد بیرون و گوساله به دنبالش راه افتاد. سر کوچه از بچه هایی که مشغول بازی بودند پرسید شما ندیدید مردی که از خانه ما آمد بیرون از کدام طرف رفت؟ بچه ها سمتی را نشان دادند و گفتند از این طرف. زن افسار گوساله را گرفت و به طرفی که بچه ها نشان داده بودند راه افتاد و کم کمک از شهر رفت بیرون. یک میدان بیشتر از شهر دور نشده بود که دید مردی کوله پشتی سنگین دوش گرفته و دارد می رود. زن از سر و وضع مرد فهمید که دزد خانه همین است. قدمهایش را تند کرد و بی آنکه نگاهی به دزد بیاندازد از او جلو افتاد. دزد صدا زد باجی جان داری کجا میری؟ زن جواب داد غریبم، دارم میرم شهر خودم. دزد پرسید چرا اینقدر تو میری؟ زن گفت میخوام تا هوا تاریک نشده خودم را برسانم به کاروان سرایی که شب تک و تنها توی بیابان نمانم. اگر کس و کاری داشتم یواش یواش میرفتم و بی خودی خودم و این گوساله زبان بسته را خسته نمی کردم. دزد گفت دلت میخواهد با هم برویم؟ زن گفت بدم نمی آید و با هم به راه افتادند. در بین راه زن آنقدر شیرین زبانی کرد و غیر و غمزه آمد که دزد گفت خاتون باجی مگر تو شوهر نداری؟ زن گفت اگر شوهر داشتم تک و تنها با این گوساله راهی بیابان نمی شدم. و کم کم گفتگوی زن و دزد گل انداخت و دزد از زن خواستگاری کرد و قرار و مدار گذاشتن همین که برسند به شهر بروند پیش قاضی و مهر و کابین ببندند و از آن به بعد با هم همدل و همزبان شدند و دل دادند و قلوه گرفتند تا دمدمای غروب آفتاب رسیدن به دهی. دزد گفت بهتر است به اسم زن و شوهر برویم خانه کدخدا و شب آنجا بمانیم. زن گفت بسیار خوب، اما به شرطی که به من دست نزنی مگر بعد از رفتن به خانه قاضی. دزد قبول کرد و با هم رفتند به خانه کدخدا. کدخدا هم از آنها پذیرایی کرد. وقت خواب که رسید زن رخت خوابش را یک طرف اتاق پهن کرد و رخت خواب دزد را طرف دیگر اتاق انداخت و جدا از هم خوابیدند. نیمه های شب وقتی خور و پف دزد رفت به هوا، زن بی سر و صدا بلند شد رفت از انبار خانه کدخدا کمی آرد برداشت، با آن خمیر شلوول درست کرد و آورد ریخت توی کفش های دزد و کدخدا. بعد کوله پشتی را انداخت به پشت گوساله، از در بیرون زد و راه خانه خودش را پیش گرفت. زن کدخدا از صدای به هم خوردن در بیدار شد.
کدخدا را بیدار کرد و گفت انگار صدا از در می آید. پاشو ببین مهمانهای ما دوز از آب در نیامده باشند. کدخدا بلند شد، خواست کفش بپوشد، برود توی حیاط سرگوشی آب بدهد ببیند چه خبر است که پاش چسبید به خمیر. ناچار کفشش را در آورد و پا برهنه دوید توی حیاط. دید در 4 تاق باز است. تون برگشت، سرک کشید توی اتاق مهمانها، دید از زن خبری نیست و فقط مرد دراز به دراز گرفته خوابیده. کدخدا مرد را صدا زد. مرد از خواب پرید و گفت چی شده؟ کدخدا گفت میخواستی چی بشود؟ زنت خمیر را ریخته توی کفشای من و در را باز کرده و رفته. حالا دیگر چیزی هم برده یا نه نمیدانم. دزد گفت نه بابا، زن من دزد که نیست، فقط بعضی وقتا به سرش میزنه و درد سر درست میکنه. در این میان چشم چرخان دور و برش، دید ایداد بیداد از کوله پشتی اثری نیست و به کدخدا گفت بهتر از زودتر بروم ببینم کجا رفته، مبادا این وقت شب به دزدی یا دغلی بر بخورد و گوساله را از او بگیرند و خودش را به کنیزی ببرند. و خواست کفشهایش را بپوشد که پاش توی خمیر گیر کرد. نخواست کدخدا از این قضیه سر در بیاورد. با هر دردسری بود کفشهایش را پوشید، یواش یواش خودش را رساند دم در و از کدخدا خداحافظی کرد. همین که پاش رسید به کوچه و خودش رو تنها دید، نشست کفشهاش رو پاک کرد. اما دیگه دیر شده بود و زن نصف راه رو پشت سر گذاشته بود. دزدید اگه بخواد به زن برسه چاره‌ای ندارد جز این که همه راه را بدود. این بود که شروع کرد به دویدن و از تپه ماهورهای زیادی گذشت. رفت و رفت تا به جایی رسید که از دور زن و گوساله را دید. زنم که مرتب پشت سرش را نگاه میکرد دزد را دید و ترس برش داشت که چه کند و چه نکند و از ناچاری به گوساله گفت ای گوساله، همه این بلاها به خاطر تو سرم می آید. اگر دزد به ما برسد من را سر به نیست می کند و تو را می برد، می دهد دست قصاب، گوش تا گوش سرت را می برد و دیگر نه من را می بینی و نه رنگ قشنگ سبزه را. دلم می خواهد از خودت غیرت به خرج دهی و با این کله گت و گندت طوری به شکمش بزنی که جا به جا جان از بدنش در بیاید. و افسار از گردن گوساله برداشت و سرش را به طرفی که دزد داشت نزدیک می شد چرخاند. گفت چیزی نمانده به ما برسد، ببینم چه کار می کنی. همین که دزد نزدیک شد گوساله خیره خیره نگاهش کرد، بعد چند قدم رفت عقب و یک دفعه خیز برداشت و با سر چنان ضربه محکمی به آبگاه دزد زد که دزد نقش زمین شد و دیگر از جاش جم نخورد. زن از شادی دک و پوز گوساله را غرق بوسه کرد و باز رو به خانه‌اش به راه افتاد. هنوز هوا روشن بود و ستاره ها در آسمان پیدا نشده بودند که زن با گوساله رسید به خانه. در حیاط همانطور 4 تاق بود و مرد بزک دوزک کرده نشسته بود رو سکو. گوساله تا چشمش به او افتاد خونش به جوش آمد، رفت عقب و آمد جلو، خواست ضربه‌ای هم به مرد بزند و او را به همان روزی بیاندازد که دزد را انداخته بود. اما زن تند پرید جلویش را گرفت و گفت ای گوساله، هرچه باشد من و این مرد مثل آستر و رویه هستیم. اگر لجباز است عوضش دلپاک و بی‌قلقش است. گوساله سرش را انداخت پایین و راهش را گرفت و رفت توی طویله. مرد هم از حرف زنش خجالت کشید و
از فردای آن شب به بعد خودش به گوساله آب و علف داد. بالا رفتیم هوا بود، پایین اومدیم زمین بود. قصه ما همین بود. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه من بودید. خوشحال میشم چنل منو سابسکرایب و این ویدیو رو لایک کنید. شبتون بخیر.